به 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 آقا، خیلی خوش اومدین به کانال محفل داداش و خواهرای گلم. آقا این دفعه اومدیم سراغتون با یه موزیک و یه موسیقی زیبای دیگه از تاجیکستان. یه موزیک پیشنهادی به من شد از اسماعیل جان اسمالوف، اگه اشتباه نکنم اسماعیلوف، ببخشید اسماعیل جان اسماعیلوف، که موزیک بازکن ای دل که خیلی من پیشنهاد شده بود. یه موزیک پاپ هستش. گفتن که یه آرتیستی هست که به اسم اسماعیل جان که یه صدای خیلی زیبایی داره و قرار شد با هم دیگه گوش بدیم و بررسی کنیم ببینیم که چه جوریه دیگه. موزیکای رپ رو با هم دیگه گوش دادیم از تاجیکستان، حالت آرنبی طورش هم گوش دادیم. این یکی از قرار معلوم پاپ هستش. ببینیم که پاپ تاجیکستان به چه صورت است و اینکه با هم دیگه گوش بدیم و بررسی کنیم و کیف کنیم. قبل از که مثل وقت ویدیو بچه لایک و کامنت و ساب یادتون نره، چیزی نمونده کانالمون 1000 تایی بشه و اتفاقای خفن بیفته. بدون معطلی بریم سر وقت ویدیوی امروز. پیانو هیچی دیگه. به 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 به. اوکی let's go. خونی دیلم قرار نمیشم بعدی او کاران در قفم گب مکنی نمیرسم از صدات کیسه رو بکی گویم قیصت به آخیرت تاریخی مکلان شد بشین و مردم کسان. اصلا میگیم شروع شد دوباره چیزای تاجیکستانی احساسی خیلی خوشگلن. یعنی یه چیز عجیبی داره تاجیکستان داخل بیان احساسات، موزیکای احساسی خیلی استادن تاجیکیا. گب مکنی نمیرسم از صدات کیسه رو بکی گویم قیصت به آخیرت تاریخی مکلان شد بشین و مردم کسان. تو که از آب و درد تو که این دردی سن معازیم خانم و گوش داری از پشتی در صدای من نمیرسد به گوشت نازنین بلندتر میگم گپام موندی در زمین نفس میگیرد از گروهی کدگی زچم سند کاری وقتی دبارت خوشبختی. به به این صدا، به به این صدا. میگم گپام موندی در زمین نفس میگیرد از گروهی کدگی زچم سند کاری وقتی دبارت خوشبختی. خوشبخت بودن نخواستی بگو با عیبی کی خودت گفتی من میرم نمیخوام زندگی من گفته پوشیدم در دل ما قفا تفیقا سو عمرم دباری طرف برباد در توقعی من ششتم میکنم سلدات تایو تفیقا سو عمرم دباری طرف برباد. بس کنه ای دل بس کنه ای غم. باز کن ای دل منظورش چیه؟ باز کن ای دل یعنی چی؟ باز کن ای دل منظورش چیه؟ باری طرف برباد. بس کنه ای دل بس کنه ای غم. ها بس کن ای دل. باز کن ای دل یعنی چی؟ من طرف برباد. بس کنه ای دل بس کنه ای غم. خسته ای دنیا شدم از بری من بی رفت و مجنونی تنها شدم سالها بودم در کنارش نیمه قلبم را ببرد. خیلی صداش تمیز و خوشگله. چقدر قیافه گوگولی و مهربونی هم داره آقای اسماعیل جان اسماعیلوف. کنارش نیمه قلبم را ببرد به اون من به جسم و جانم غمی من را اون خورد. در این دنیا هیچ کس تنها نمیمونه قدری من ندانیست تو عروسی زمانه صحنه و خواندنه انتخاب کرده مرا فلسفی معبر اومد راست شیدک دادیگه صف صدا من خیلی روت داره قشنگ میخونه، خیلی همه چی خوشگله، چقدر بلد کار شد. یعنی پاپ خیلی خوبیه الان. تو عروسی زمانه صحنه و خواندنه انتخاب کرده مرا فلسفی معبر اومد راست شیدک دادیگه صف صدا من میشنوی از سر کجا با گیتار در توقعی میشینی از دو چشمت میشتر اینک دم میکنی سوی خونم یک نظر و وقت باری ما راست میشه دیگه همسر. بس کنه ای دل بس کنه ای غم
خسته ای دنیا. خیلی هرچی بگن کم گفتم. آقای اسماعیل جون اسماعیلوف نمیدونم آرتیست جدیدیه، این موزیک تازگی آپلود شده اگه اشتباه نکنم، نمیدونم آرتیست جدیدیه، هنرمند جدیدی داخل تاجیکستان یا از قدیم بوده، چون نزدیک 500 کام ویو خورده. میگم آمارای موزیک تاجیکستان خیلی خوبه. از بری من بیرفت و مجنونی تنها شدم، صلح بودم در کنارش، نیمی قلبم را ببرد، به او من به جسم و جانم، غمی من را او نخورد. بس کن ای دل بس کن ای غم، خسته ای دنیا شدم، از بری من بیرفت و مجنونی تنها شدم، صلح بودم در کنارش. آلبوم داده فکر کنه، از آلبومشه. نیمی قلبم را ببرد، به او من به جسم و جانم، غمی من را او نخورد. به آقای اسماعیل جون اسماعیلوف، چه اسم خوشگلی هم داره آقای اسماعیل. و اینکه اسماعیل جون اسماعیلوف کارش درسته. بس کن ای دل رو با هم گوش دادیم و فوق العاده صدای خوشگل، فوق العاده قیافه مهربون و گوگلی و خیلی آرتیستیک و همه چی فوق العاده بود. دم شما گرم که تا انتهای ویدیو با من بودین. بازم موزیکای پیشنهادی داخل کامنت ها واسه من بنویسین و اینکه با هم گوش بدیم و بررسی کنیم. دمتون گرم. سابسکرایب یادتون نره چیزی نمونده 1000 تایشیم و اینکه فعلا